به نام خدا، سلام. توی این جلسه فصل هفتم رو ادامه میدیم. حالا توی جلسه قبلی من یه مثال رو بررسی کردم که حالا یه مقدارم ساده بود، که با دو تا دیدگاه جبری و هندسی بررسی کردیم. توی این جلسه یه مثال جدیدتر رو بررسی میکنیم. مثال دو به ما گفته که یه دستگاه ها بررسی بکنیم ببینیم که چند تا جواب حقیقی داره. خب این دستگاه هست x به اضافه y مساوی با 3 و x2 به اضافه y2 به اضافه x به اضافه y مساوی با 4. خب ما قراره ببینیم که حالا حلش رو به کنار بگذاریم، ببینیم که این دستگاه یه دونه جواب، دو تا جواب، سه تا جواب، چند تا جواب حقیقی داره. خب بریم سراغ حل و بحث. خب ما ابتدا روی کرده جبری ها بررسی میکنیم، با یه دیدگاه جبری روی کرده جبر. خب ما ابتدا کاری که انجام میدیم، میام این مقدار معادله اولا، این مقدار که گفته x به اضافه y مساوی با 3، این را توی این در واقع این مقدار این جایگذاری میکنم. درست شد؟ پس من کاری که انجام میدم اینجا بنویسم که x2 به اضافه y2 به اضافه، حالا جای x به اضافه y میذارم 3 مساوی با 4. خب ما از این یه عبارت یا میتونیم نتیجه بگیریم و میتونیم بگیم که پس x به اضافه y x2 به اضافه y2 برابر میشه با منهای 1. خب اما بازم چیزی دستگیرمون نمیشه. ما میایم چیکار میکنیم؟ ما میایم بگیم که ما اگه بیایم ببینیم حاصل ضرب، باز حاصل ضرب x در y به چه صورت میشه که بتونیم با یه معادله درجه دو اونا مقایسه بکنیم. خب من میام چیکار میکنم؟ من میام میگم که x2 به اضافه y2، حالا از عبارت های جبری که میدونم استفاده میکنم، من میگم که x2 به اضافه y2، از اتحاد های مقدماتی دبیرستان میبینیم که میشه x به اضافه y به توان 2 منهای 2xy. خب من این را دارم. از طرفی بنابر این ستاره من میتونم بگم که x2 به اضافه y2 میشه 1. درسته؟ خب من اینو میدونم x به اضافه y هم من میدونم که میشه با توجه به این دو ستاره میشه 3. پس یا میشه 3 به توان 2 منهای 2x. خب از اینجا من میتونم چه نتیجه بگیرم؟ از این میتونم نتیجه بگیرم که حالا با ساده کردن x در y حاصلش میشه 4. پس من الان به یه دستگاه رسیدم، یه دستگاهی رسیدم، دستگاه ساده تر، میگه x به اضافه y میشه چند؟ میشه 3. x به اضافه x در y چی میشه؟ میشه 4. خب ما یه نکته یاد از جبر مقدماتی داریم، میگیم که اگر که شما، من اینو اینجا بنویسم، اگر آلفا و بتا دو ریشه معادله درجه دوم باشن و آلفای به اضافه بتا رو بگیریم S و آلفای ضرب در بتا هم بگیریم P، موقع اون معادله ای که این جواب ها رو به همون میده میتونیم بگیم که آن وقت معادله درجه دوم مطلوب به این صورته، T2 منهای ST به اضافه P مساوی با 0. موقع آلفا و بتا را با این شکل میتونیم پیدا بکنیم. خب
خب پس من در نتیجه اینجا همین حرکت انجام میدم، من میدونم x و y، ما میخوام x و y پیدا بکنیم دیگه، جمع x و y شده 3 که همون این چیمون هست، این اسمونه، و ضرب x و y مون هم شده p. خب که اینجا ما میام چی میگیم؟ میگیم که تی دو اسمون چنده؟ 3 تی پیمون چنده؟ 4 مساوی با 3. خب پس کاری که ما باید انجام بدیم ببینیم که این معادله درجه دوم چند تا ریشه داره، این معادله دو درجه دو چند تا ریشه داره. خب من میام دلتاش رو تشخیص میدم، دلتا این به چه صورته؟ دلتا این بی دو منهای چراسی، دلتا این بی دو یعنی 3 به توان دو درست منهای خب چهارتا آسی، درست شو؟ چهارتا آم یکه، سی هم چهار. خب دلتامون چی میشه؟ دلتامون میشه 9 منهای 16 میشه منهای 5، پس منفیه. پس چی؟ پس ما حرف که میتونیم بزنیم اینه که این دستگاه ریشه حقیقی ندارد، درست شو؟ پس نتیجه که میتونیم بگیریم اینه که خب نتیجه چون دلتا منفیه این دستگاه ریشه حقیقی ندارد، درست شد؟ حالا این یه روی کرده جبری بودش که به مسئله داشتیم. حالا بریم ببینیم که روی کرده هندسیش به چه صورته. داره من چند دقیقه مکس میکنم که اگه تیزی میخوان داشت بکنی یاد داشت بکنی و بعد مطالب رو پاک کنه و نکات مربوط به روی کرده هندسی هم نمیسیم با هم دیگه. خب من میام معادله ها را بررسی میکنم ببینم معرفه چه شکل هندسی میتونن برای ما باشن. خب ببینید حالا من اگه دستگاه ها دوباره بازنویسی بکنم، اون کسی به اضافه یه وای مساوی واسه که یه خط هستش، حالا من میبینیم شکل الف همون قسمت پارت بخش دوم صفحه سمت چپ صفحه توضیحش مفصل میبینیم که حالا چه ویژگی هایی هم داره، و قسمت دوم هم میام برای اینکه مربع کاملش بکنم دوتا یک چهارم به هر کدوم از قسمت اضافه میکنم، میگم x2 به اضافه x که داریم خودمون و x داریم اینجا و به اضافه یک چهارم به همین صورت y2 به اضافه y به اضافه یک چهارم و اون طرف هم میشه چی؟ 4 به اضافه 2 تا 1 چهارم که من اضافه کردم. حالا این را اگه ساده بکنیم میشه 9 دوم و هر کدوم از اینها را و این عبارت اول اگه سادهش بکنم میشه x به اضافه 1 دوم به توان 2. این عبارت دومی هم اگه سادهش بکنم میشه y به اضافه 1 دوم به توان 2. اون طرف جریان هم میشه 9 دوم. حالا با من حجم مشترک. حالا من این شکل داره، این هم شکل B میشه. حالا من این محاسباتی که کردم یه مقدار مرتب تر می نویسمش و بعد اون قسمت سمت چپ بیشتر به تفصیل روشون توضیح میدم. خب همینطور که می بینید ما الان دوتا معادله داریم، حالا بهتره بگیم دوتا شکل هندسی داریم، حالا عبارت جبری که حالا معرف شکلهای هندسی هستن، یکیش الف معرف خط هستش که حالا ویژگی که این خط داره رو من می نویسم. الف معرف یک خط راست است. حالا اگه توی صفحه مختصات دکارتی دو بعد اون رو رسمش کنیم، از دو نقطه صفر و سه و
سه با صفر میگذرد. این از این. خب پس حالا این معرفه خط میشه. این هم گفتیم که چی هستش. دومیه چی هستش؟ همونطور که میدونید معرفه دایره هست به معرفه یک دایره به مرکز. این همون که حالا من اینجا یه یادآوری کوچیک می‌نویسم الان پاکش میکنم. اگه یه دایره شما داشته باشین که به مرکز مثلا آلفا و بتا باشه و شعاع آر باشه، معادله این دایره میشه چی؟ ایکس منهای آلفا به توان دو به اضافه وای منهای بتا به توان دو مساوی با آر دو. یعنی جذر این عدده میشه شعاع دو، یعنی جذر نه دو میشه شعاع دو، یعنی جذر نه دو که میشه سه به روی رادیکال دو میشه شعاع. و حالا اینجا منفی این عبارت یعنی آلفا مون میشه منهای یه دوم، بتا مون هم میشه منهای یه دوم. پس اینجا من این را مونویسم و این عبارت را پاکش کنم. به مرکز منفی یک دوم و منفی یک دوم و شعاع سه به روی رادیکال دو است. خب حالا من این شکل را رسم کنم. اگر که این شکل الف خط خطمون این دایره را قطع کرد، حالا یه نقطه، دو نقطه، سه نقطه یا اصلا هیچی، این در واقع معادله این دستگاه چند تا جواب خواهد داشت. خب ببین من این شکل این دایره و خط با دستگاه رسمش کردم با کامپیوتر و یه شکلی به این صورت به ما داد. اگه دقت کنین ببینید که این دوتا دایره با این دایره با خط هم دیگه را قطع نمی کنه. این هم این خط L هستش. این هم اگه بخوام این دایره یه مقدار مشخص در بکنم، مرکزش که از همین نقطه منهای یک، منهای یه دوم و منهای یه دوم، اگه ببینید دقت کنین حالا من به این صورت و به این صورت میشه، این مرکزش هستش و اون شاهش هم چی میشه؟ شاهش هم از سه به روی رادیکال دو. خب اگه دقت بکنید الان میبینید هیچ نقطه تقاطعی نداره. پس من میتونم اینجا بنویسم دایره و خط طبق نمودار با هم برخوردی ندارن. ببین اگر دقت بکنید چه موقع میتونن برخورد داشته باشن؟ اگر که حالا ببینیم من این از این نقطه و عمود بکنم برخط، درست؟ و من اینو بزنم فاصله دی، درست شد؟ میتونیم به لحاظ هندسی بگیم که اگر به حالت کلی، اگر که خب پس من یه چیزی اینجا بنویسم، این مطلبی که اینجا نوشتم ببنویش اینجا و اینجا یه سری نکاتی اینجا براتون بنویسم. خب با هم برخورد ندارن و یه چیزی هم اضافه کنم و دستگاه جواب حقیقی ندارد. خب از این طرف من میتونم یه کاری از یه سری نکات کلی گفتم میخوام بنویسم. پس اینجا اگر شعاع دایره آر و فاصله خط تا مرکز دایره دی باشد، ما چند تا حالت داریم. اگر که این حالت اول،
حالت اول اگر که دی بزرگتر از آر باشه دستگاه جواب نداره، این نداره جواب نداره، نه منظور هر یکی هستش. اگر که دی مساویس با آر باشه یک جواب مضاعف داره، خب چون که حالت مماس میشه تو این حالت، از این در واقع برخورد نداره با هم دایره، با این برخورد نداره. تو حالت سوم که دی کمتر از آر باشه دو جواب داره، درست شد؟ تو حالت اول خب به این صورته که به حس همیشه کرد. تو حالت دوم مثل حالتی که این خطی همچه حالتی داشته باشه، این خطی همچه حالتی صورت مماس باشه. تو حالت بعدی هم مثل اینه که این خط مثلا این شکلی باشه، درست شد؟ همه حالا جوابایی بودش که به این حالته میتونیم نبگیم حالت اول، این حالت دوم، اینم حالت سه. حالا این در واقع روی کرده هندسی که هستش که همونطور که گفته همه را یک جا میتونید با هم دیگه ملاحظه بکنید. امیدوارم که لذت برده باشین و حالا لطف کنید برای حمایت از ما کانال ما هم سابسکرایب بکنید. ممنون، خدا نگهدار.